درود بسیار به شما عزیزان، هر کجایی که هستید همراهان در این کانال یوتیوب. راستش بارها اینو اشاره کردم که من مایل نیستم که وقتی رو بخشی از زندگی رو ولو ربع ساعت، نیم ساعت، یک ساعت رو صرف پرداختن به آدمهایی مثل فرخ نگهدار و اکبر گنجی و اینها بپردازم، چون هر لحظه عمر به هر حال ارزشی داره. ولی از اونجایی که اینها حرفاشون، کردارشون، گفتارشون و حتی پندارشون در ارتباط با ایران و مردم ایران و سرنوشت ایران ولو بسیار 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 جزئی، نه اینکه اثر داره، مربوط میشه، اینه که نمیشه رهاشون کرد. در واقع هر کدوم از این آدم ها و آدم های مثل اینها، چه در داخل ایران چه صادراتی هاشون مثل این دو صادراتی، اینها گوشهایی از این حکومت هستن و نمایندگی میکنن بدونی که رسما در دست همچین سند نمایندگی داشته باشن. یه نوع خط فکری ها یا خط عمل و کردار و پندارهایی در جمهوری اسلامی رو، یعنی مجموعه جمهوری اسلامی، همین کشتارها، قتلها، شکنجه ها، بگیر و ببندها، گرانی ها، فسادها و همه اینها نمایندگی میکنن خطهایی رو در این مجموعه. در خیلی چیزا اینا با هم مشترکن، مهم نیست خواستگاهشون از کجا حرکت کردن و الان به کجا رسیدن، در خیلی چیزا مبتذل هستند و یکی همین ابتذاله، یعنی همه موضوعات رو به ابتذال میکشونن. یکی کودنیه، کودن هستن. یکی نوعی رذالت پنهانی و گاه آشکار اونهاست. یکی ستیز با اکثریت مردم ایران و مسائل و منافع مردم ایران هست. یکی تملق و چاپلوسی و پالیسی علی خامنه‌ای و قدرت حاکم در ایران هست. در هر یک سری از این موضوعات و عنوانها رو بشمارید، اینا با هم سهیم هستن. به طور نمونه یک وجوه مشترک، وجه‌های مشترک، نقاط مشترک، زمینه‌های مشترک این دو رو بهشون اشاره من میکنم. فرخ نگهدار میدونیم که سازمان چریکای فدای خلق شروع کرد، تقریبا جزء رهبران، نمیدونم تقریبا هست یا کاملا هست، تنها رهبر که نه، ولی جزء رهبران سازمان فدایان خلق بود. اسم این سازمان آیا میشه چریک گذاشت که بسیار بسیار نادرسته. در حال چریک حتی همون گروه هایی که در جاهای دیگه مثلا آمریکای لاتین بودن یک شکل و شمایل دیگه ای داشت، یک عملکرد دیگه ای داشت، همثال چه گوارا که کم هم جنایت نکردن البته همه، یا خود کاسترو دار و دستش. اینها در عملیات در شهرهای ایران شروع کردن یک سری ترور کردن. مثلا کسی مانند فاتح رو از کارآفرینان و انسان وارسته و بزرگی مثل او رو ترور بکنن، این که کار چریکی نیست. کار چریکی نیست. این چه کار چریکی است؟ رفتن کمین کردن یه صاحب کارخونه و صاحب صنعتی رو در خیابون شلیک کردن و کشتن. بگذاریم. این فرخ نگهدار که دیگه گذشتش در پی صادر شدنش به خارج بهش پرداختیم، تازگی آمده گفتگویی داشته تلویزیونی، من بخشایشو دیدم، با آقای منظرپور آمده حرفای زده، حرف اسلام، وقاحت و ابتذال و همه چی از سر روی این حرفا میباره. چه هست این حرفا؟ درباره حملات 12 روزه است، جنگ 12 روزه است، اینکه هر ایرانی، هر مرام و هر عقیده و هر تفکر و هر
خط مشی داشته باشه قطعا مخالفه. اگر ایران رو دوست داشته باشه خب قطعا مخالف هر نوع حمله دیگران هست نظامی به کشورش ایران. بحثی در این نیست. آمده حالا دستبندی کرده اینها پادشاهی خواهان و سلطنت طلبان محکوم نکردن محکوم کردن. حرف من اونجا نیست. اینی که کسانی محکوم کنن محکوم نکنن این در خود قضیه هیچ اثری نخواهد داشت. اصل قضیه در این مورد اینه که چه کسی و چه کسانی ایران رو به جنگ کشوندن. چه کسی ایران رو به جنگ کشونده. همونطور که وقتی تاریخ رو به دقت و منصفانه ورق میزنیم چنگیز حملاتش جنایتکارانه بود آنچه که در ایران انجام داد تردیدی نیست. و چه کسانی زمینه حمله چنگیز رو فراهم کردن یا بهانه به دستش دادن. همه اینا هست. از این تفره میره. حالا تازه بحث منم این موضوعش تنها نیست که چقدر مبتذلانه است حرفایی که میزنه. بس بر سر این آمده و این ارکستراسیونی که راه افتاده برای اینکه همچنان بیان امید ببندن مردمان رو بکشن به این سمت که همچنان بیاید و امید ببندید خاتمی نشد، حسن روحانی نشد، حالا بیاین به تاجزاده و این و اون مثلا امید ببندید چون به زندان رفت با همون عناصر شیعه، چون زندان رفته و اینها دیگه آدم موجهیه و اینها. یک آدم کشی که در تشکیلات سازمان مجاهدین انقلاب اسلامی کم آدم نکشتن. این سازمان کم همکاری نداشته آقای تاجزاده با سازمان های اطلاعاتی امنیتی در دستگیری و شکنجه و اعدام و کشتار مخالفان حکومت فقیه. حالا هر کی که بودن از همفکران پیشین آقای فرخ نگهدار مثلا یا از متحدان سازمان شریکای فدایی خلق مجاهدین خلق، در جنایته در مورد هر کسی. و آقای تاجزاده سهیم همراه با بهزاد نبوی. خب مردم اکثریت مردم دیگه چجوری بگن که آقا اصلاح طلب اصولگرا دیگه تمام ماجرا. که هر کسی حتی یک هفته در این حکومت نقش کلیدی داشته مردم تمایلی نسبت بهش ندارن. این دیگه روشنه. حالا درباره اینی که یه دی راه افتادن و اطلاعات نادرست درباره وضع ایران به وزارت خارجه آمریکا دادن و یا مسئولان به اصطلاح میز ایران و اینها، ما در همین کانال یوتیوب همین برنامه قبلی حتما مراجعه کنید. گفتگو با سرکار خانم غزال مدیریان رو که اسناد و مدارک در این زمینه ارائه داده شده که یه عده‌ای دارن تلاش میکنن باز اطلاعات غلط به وزارت خارجه آمریکا دادن. همونطوری که در زمان پیش از انقلاب هم اطلاعات غلط چنان اطلاعات غلط و بزرگ شده نادرستی رو درباره ایران مطرح میکردن که تصمیم گیری های غلط پیش اومد و دیدیم چه مصیبتی برای ایران و منطقه به وجود اومد با انقلاب اسلامی. مثلا در ایران 100,000 زندانی سیاسی داریم، چیزی که یکی از اساس مثلا فرض کن سیاست حقوق بشر کارتر شد در ارتباط با ایران. حالا آمده ایشون هم این حرف من میرسه به اینجا، این حرف اساسی که میخوام بزنم یا اصلی. آمده و گفته که بله تاجزاده و صحبت ائتلاف میکنن که ائتلاف برای اینکه براندازی انجام بشه این ائتلاف زیان آوره، باعث تشتت میشه، باعث این میشه، باعث آن. باید ائتلاف کرد که در همین حکومت فضای سیاسی بازتر بشه، چون اون یکی ممکنه به تجزیه ایران به همین خزعبلاتی که خود حکومت هم گاهی میگه. و بعد این وسط هم شما ببینید واقعا غم انگیزه وقتی که گاندیمون بشه، خمینی و گورباچفمون بشه،
محمد خاتمی چه گواره اون میشه فرخ نگهدار که چی؟ که میاد خوشحال میگه بله اتفاقا اخیرا آیت الله خامنه ای از ما، یعنی من فرخ نگهدار مثل من، تعریف و تشکر کرده. نه اینکه چه گواره کوفتی باشه، ولی اینی که بالاخره در عرصه بین المللی مطرح شده بود زمان. اینم چه گوارای ولایت مدار به اینجا میرسه. یعنی چریک فدای خلق زمان شاه، پادشاه فقید ایران پیش از انقلاب، اسلحه دست میرن زندگی مخفیانه خطرناک برای خودشون و برای جامعه. این کارا رو میکنن، در ادامهش میرسن سر از زیر عبای خمینی و خامنه ای در میارن. خب این اگر نشانه کودنی نیست چیست؟ واقعا این نشونه مثل همون حزب توده کذایی، این همه سالها حزب توده و نمیدونم جامعه نوین و غیر طبقاتی و فلان و فلان، سر آخر ستایشگر خمینی و خامنه ای و رفسنجانی و نمیدونم چی و چی و چی. حالا بنابراین این کندی و این زیر عبای کودنی میبخشید و زیر عبای خامنه ای سر در آوردن، دستبوسی پالیسی خامنه ای رو کردن و بعد همین خواست مجموعه حکومت رو که ماندگاریش هست حالا با شاخه تاجزاده و بقیه پیش بردن. خب این یه وجه شریک صادراتی فرخ نگهدار حکومت که از نگهداران مقیم لندن حکومت. خب این از این. اون یکی اکبر گنجی هم که دیگه بیا و ببین، شروع میکنن به خاطر امام زمان و قرآن و امام علی و فاطمه است شریعتی و همه اینها پونز در پیشونی دختران و مردم فرو کردن. درست؟ و جنایت های دیگه‌ای که انجام دادن میرسن صادر میشه به خارج کشور با نمایش زندانی بودن اکبر گنجی که میشه موضوع روز برای بسیاری از رسانه‌ها، میاد و در اینجا زیر پربال یک سری نهادهای فان بده قرار میگیره و جایزه بده و از این حرفا و بعد به نتایجی میرسه. مثل اون یکی، حالا اون یکی بالاخره یه سابقه بیشتری داشت، فیلسوفک صادراتی، به نتایجی میرسه. حالا آخرین تازه ترین، یعنی چون آخرین نمیتونه باشه بعدا هم نتایجی خواهد داد، این هستش که رسیده که امام 12 وجود ندارد. میبخشید، رسیده به این موضوع. این سرماخوردگی همین ته سرفهاش مونده مثل که خواهید بخشید. به هر حال رسیده به اینجایی که وجود نداره. خب بعد از این همه سال، این همه گفته شده، این همه کتاب نوشته شده، چه ایرانی چه غیر ایرانی، مهمی نیستش که حالا بعد این نشونه کودنیه، بعد 47 سال 46 سال که هستی در صحنه و اینها، بعد این همه مدت برسی به این داستان. درست؟ مثل بله به هر حال اون یکی مهمل باف و مخمل باف و اینها که اونم داستانی ده آمده و گفته ضمناً مطالعات قرآنی من، این من کوفتی هم اینجا دوباره پیدا شد، مطالعات کوفتی من نشان میدهد، یعنی اکبر گنجی، که پس از پیامبر دیگه وحی در کار نیست. خب آقا جان اینی که
خود مسلمان یعنی شیعیان سنی ها شاخهای اهل سنت بارها اینو گفتن. کی گفت؟ خود نص صریح قرآن هم به این اشاره داره. مطالعات قرآنی شما لازم نیست، من تا حالا نشنیده بودم. اصلا تمام زمینه ای که چیدن و کشتار بابی و بهائی‌ها رو شروع کردن برای همین اساسه که حالا اونا مدعی وحی چیزی نبودن به اون معنا. یعنی کودنی که میگم اینجاست، یعنی مطالعات من نشسته مطالعه کرده بعد از این همه سال که امام 11 مثلا بچه دار نمیشد، نبوده اون سالها اینو گفته شده. این کودنی است. اما همه اینها باز میگم این کودنی مشترک با اون، این هم از کجا شروع کرد؟ فاطمه است، رسید به اینکه فاطمه نیست بعد 40 چند سال. خب اونم از لنین و اینها شروع کرد، رسید به خامنه ای و خمینی، یا خمینی و خامنه ای. درست؟ سر تشون کنی باز دوتا یکی، هیچ فرق نمیکنه. و بعد نکته، بله این روزها که میبینیم آقای اردستانی که معممی است آمده حرفای اساسی زده، حرفای اساسی زده، چه درباره اون در معروف که میگن بر سر و بدن دختر پیامبر اسلام شکوندن اون در رو، و چه در مورد خود امام علی و امامای دیگه میبخشید شیعه حرفایی زده. خب گفت رفتن حمله کردن بهش خونش، و همینایی که تبلیغ میکردن که عمر بر منبر یه حرفی زد گفت برا راست میرم، عرب پای منبر بلند شد گفت با این خنجر راستت میکنم اگه بخوای کج بری. یعنی آزاده بیان اینقدر بوده مثلا، با اینا شیفته کردن خیلی ها رو. از جلال آل احمد هم که مبلغ اینها بود و دار و دسته دیگه راه افتادن که آقا دموکراسی تو همین اسلامیه که خمینی میگه. مثلا در اسلام دموکراسی با هم دیگه زاده شدن. دیدیم دیگه نجات ایران در پیوند روشنفکران و روحانیت، فرمول جلال آل احمد، یکی از فاسدترین چهره های شناخته شده در ایران با هم معیارهای اخلاقی که خودشون مدعیش هست. در حالا آمده و این آدم گفتم حرفایی زده، آقای سلیمانی اردستانی سلیمانی، ریختن بر سرش اهانت، توهین، همه اینها. این وسط اکبر گنجی که بعد از مطالعات قرآنی و هابرماس و پامرماس و این صحبت ها آمده و گفته که بله، نه آیت الله خامنه ای درباره آیت الله مدرسی که با خشونت رفتار کردن آمد و گفت نه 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 نه، شما بیایید و با منطق صحبت کنید، با منطق برید، نه این کارا رو نکنید، زشته و خلاف شرع است. یعنی ابتذال و رذالت و دروغ و همه اینها در همدیگه قاطیش کنید، یه لغت شما بسازید. این آیت الله خامنه ای شما، اکبر گنجی، اینکه آتش به اختیار علیه جان بچه های مردم که کاری هم نکردن، حرفی هم راجع به امامان شیعه نزدن، کاری نکردن، صادر کرد. این آمده یعنی چنان چهره ای میخواد از این بسازه، این همونطور که اون یکی، این چریک و مریکا، که مثلا خامنه ای مظهر عدالت و مظهر مهربانی و مظهر این و مظهر آن است. خامنه ای مظهر هیچی نیست غیر از همین ابتذالی که حاکم کرده بر دستگاه ساختار یک حکومت که ساختار چندان محکمی هم نداشته و نداره و نخواهد داشت. خامنه ای کسی جز
رهبری تمام این جنایت هایی که در این دوران حکومت شده نیست که شما و فرخ نگهدار و نگهدارندگان دیگه حکومت هم در اینها سهیم هستین، چه در داخل چه صادراتی ها، چه در زندان. حتی نباید به زندان برن هیچ کس مگر محاکمه عادلانه در دادگاه عادلانه بر اساس قوانین متمدنانه. ولی اینکه همین که کسی به زندان رفت دارای حقانیت مانند تاج‌زاده، خب این حرف غلطی است. این حرف از فکر آخوند پس ذهن جامعه میاد یا افراد میاد که باز چون مثلا مظلوم هست یا مظلوم نما هست دیگه حق داره. چون این نیست، ابدا چون این نیست. به هر دلیلی به زندان رفته، در جنگ داخلی بوده، در جنگ قدرت، هر چی که هست، من فعلا وارد اون نمیشه. در این هست. من گفتم این دو نمونه ابتذال رو، دو مبتذل صادراتی رو بگم که چگونه همچنان تلاش میشه برای حفظ حکومت به شکل‌های مختلف. به قول معروف این چی رقص که چشم استرپتیز میکنن در تیکه تیکه این رقصنده های این ماجرا در باشگاه کلوب هایی هستش که میرن، سالها بوده الان دیگه مثل که ظاهرا از رونق افتاده که رقصنده میاد بالای صحنه، البته محافظانی داره این ورور ناپیدا در همون باشگاه که کسی دست به این بانوان نزنه، آرام تیکه تیکه در حین رقص لباسا رو در میاره و به هر حال این باعث میشه خب دیو شهوت و اینهای مشتری ها بالا بره و سفارش مشروبات بیشتر از این حرفا و جذابیت بیشتر هر ایجاد بشه بر صحنه و اینها. حالا این حکومت هم داره آروم آروم که چه از کنم خیلی غیر آروم تر از طریق صادراتی ها و داخلی های خودش استرپتیز میکنه. یعنی کم کم امام زمانش وجود نداره، از زبون صادراتی هاش از زبون داخلی هاش هم کم کم ممکن بشنویم و قرآن وحی خدا نیست مثل اون فیلسوفک که مثلا گفت و کم کم داره همین کاره یه جذابیت تازه ایجاد کنه مگر اینکه از این طریق بتونه بمونه. روان شاد عزیز من که به من گفت اون ماهای اول بعد از انقلاب که گفت این آخوندها برای موندگاری خودشون حتی حاضرن باله هم برقصن، باله دریاچه قوی چایکوفسکی رو این رفسنجانی بیاد خودش رقص شخصا هست همون بیاد و برقصه بر صحنه برای موندگاری. در واقعا همون هم میشه درست. ولی خب مثل اینکه اینجا کافه نیست، اینجا کلوب نیست، اینجا یه کشور به اسم ایران و مردم مشتری های کلوب نیستن، کلوب شما نیستن، کلوب امام زمانی شما نیستن که دو نایبش رو غالب کردید شماها در پرده اول بازیاتون و همراهانتون امثال جیمی کارتر و دمار از روزگار ایرانی در آوردید. اینجا یک ملته و یک ملته که دیگه فریب شماها رو نمیخوره. ممکنه اشکی بریزه حتی برای کسی که اعدام بشه مثلا، این کارم نخواهد کرد. همونطور که در اعدام قدسزاده ها هم قدسزاده اتفاق افتاده، کسانی مانند او در همون اوائل بودن کسانی که افسرده شده، ولی دیگه از اون زمان هم مدت ها گذشته، جنایت بر جنایت هم باشته شده و سهم شمایان بسیار. اینجا ملتی است که در پی رهایی خودش، نجات خود و کشور خودش هست از زیر بار مصیبت هایی که دو نایب امام زمان براشون پدید آوردن. چه اثری داره که شما اکبر گنجی حالا برسید که به اعتقاد داشته باشین امام زمان وجود داره یا نداره؟ چه اثر؟ سپاس از شما عزیزان، سپاس از همراهان در این کانال
یوتیوب با من همراه بشید با سابسکرایب کردن. روزگارتون خوش، که روزگار خوش خواهد آمد. بی‌ترس.